سلام بچه، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدید به ویدیو دیگه تو چنل من. این بار فکر کنم واسه اولین بار دارم یه ویدیو تنهایی واسه تون میگیرم، یا دومین بار نمیدونم. قراره که با هم بریم چک کنیم، بریم جستجو کنیم، ببینیم که دختر تاکسیک چه دختریه. و به نظر من همشون با اینکه خیلی محترمند و باحالن اینا، یه سر سوزن تاکسیک بودن رو دارن. ولی این بار قرار نیست که من نظر شخصی خودم رو بگم. شما تو کوئسشنی که واسه تون گذاشتم پر کردید، منم قرار واسه تون بخونم. بریم اولیشو بخونیم. خانوادت مهمن یا من؟ کارت واجبه یا من؟ یا حال من؟ محل کارت یا من؟ به دخترهای دیگه نگاه نمی کنی؟ مسافرت با خانوادت یا من؟ خب یا من و زهر مار. عزیزم واقعا یعنی به نظر من چه دخترش چه پسرش، خب هیچ وقت تو هیچ رابطه ای نباید خودشونو با با خانواده طرف مقایسه کنن. واقعا جدی دارم بهتون میگم و این اول از همه واسه خود شخص خوبه. مثلا من نباید خودم بیام آقا چه میدونم با پدر مادر دوست دخترم مقایسه کنم، زشته اصلا. اول واسه خودم، بعد تو مخیش واسه اون بیچاره. قطعا خانوادش یا تو خانوادش، واقعا نظر من اینه. کارت واسه خوب، اگه این پس فردا این کار نباشه نگاه سگ بهش نمی کنی. واقعا و کارش هم مهم باشه دیگه، نه که تو مهم نیستی یا تو هم مهمی. من چقدر دلم پره واقعا. شما هم مهمید، ولی دست از این مقایسه های علکی بردارید. باز هم میگم، اول به خاطر آرامش خودتون، دوم به خاطر اون طرف بدبخت. ولی بعضی از این چیزهایی که میخونم واقعا دختر و پسر نداره، یعنی تو همه هست. بریم بعدی رو بخونیم. کسی که خیانت کنه طلبکارم باشه. اینو رفیقم نوشته، یکی از دوستام نوشته. واقعا بازم میگم این یکی هم دختر پسر نداره. خیانت کنی طلبکارم باشی؟ واقعا از کدوم پارک مواد میگیری؟ یعنی تو چقدر میتونی پررو باشی بری خیانت کنی، اشغالت یه جای دیگه بکنی، بعد بیایی و طلبکار باشی؟ من واسم پیش اومده واقعا. و طرف اومده چی بهم گفته؟ اگه تو گوشی تو جواب میدادی ساعت 8، من ساعت 8:05 این کار نمی کردم. خیلی زشته این کار. اینم نمیگم کی نوشته، ولی اگه توی کدوم رفیقام نوشتن، ولی اگه تویی که داری میبینی و فهمیدی اینو که نوشته، خیلی نامردی، خیلی زیاد. به نظرم دختری که سعی میکنه همه چی رو کنترل کنه و نتونه اعتماد کنه. من از دخترایی که و پسرایی که میخوان زندگی طرف رو کنترل کنن متنفرم و متاسفانه خودم یکی از اون کنترلگرها هستم. یعنی خیلی بهتر شدم از قدیما، خیلی، ولی کنترل از دستم نمی افتاد. یعنی اینه عقاب رو زندگی طرف بودم، جوری که یه بار یه نفر به من گفته بود که من فلان جا هم، من شهرستان بودم، خودم رفیقم رو زنگ زدم، رفت پیداش کرد، از زور عکس گرفت فرام فرستاد، و وقتی عکس رو فرستادم گفتی من نیستم. ولی نمیدونم چند نفر میتونستن حداقل اون لباس رو داشته باشن در ایران. بریم بعدی. لاسو پیگیر پولکی، اینم یکی از دوستان نوشته. واقعا اینو چیز کردم، کوئسشن رو گذاشتم که فقط پسرها بیان بگن دختره چجور تاکسیکن. ولی واقعا بعضیاش میگم جنسیت نداره، مثلا لاسو بودن تو همه هست، ولی اون دختره که لاسو هن به قول بعضی واقعا کنسل هن.
کنسل بده دیگه، زشته دیگه، تا یه سنی دیگه 17 18 19 20، تا 20 اوکی یه سری چیزه باش. پیگیرم نمیدونم یعنی چی، یعنی هی زنگ میزنه. آره پیگیرم خوب نیست، پیگیرم خوب نیست مثل بعضیا. مثلا آقا طرف بخواد میفهمی مثل بعضیا که زیاد هم دور نیستن و مثلا پیگیر که میگم پیگیرم خوب نیست. پسر پیگیر، دختر پیگیر خوبه. آره دختر پیگیر، مثلا تو گوره باشه. گوره سگتو گم کردی بری پیش دوستت دو دقیقه بشینی، کجایی کجایی کجایی، با کی چی کار میکنی، چی خوردی چی نخوردی، چی کار تو عوض عزیزم تو هر جا بری نمیتونی من رو فراموش کنی. خب نه فراموشین چطور آدم میکنی؟ یک بار بهت گفتم اگر دور از جون مرگ هم ما رو از هم جدا کرد، در هر صورت باید فکر من باشی و حواست به هم باشه و سراغم رو بگیری. من همه اینا ایشی دارم میخونم، یکیش اینجا هست دقیقا، از هر کدوم اینا یک کمی داره. هر دختری به نوعی تاکسیکه، پسرها فقط میتونن انتخاب کنن چه مدل تاکسیکی رو میپسندن. واقعا واقعا درسته، واقعا، یعنی من خودم انتخاب میکنم با چه کسی و چه قیافه ای خر میشم. خیلی خوب گفتی اینو، تازه یه دخترم گفته دیگه، من چی بگم؟ نایتی رو کامنت رو بگید نمیدونم فلان اینا بسن. این خود یه دختر گفته تاکسیک، گفتم دختر تاکسیک چه دختری، نمیشه خوردادی باری کلا. آفرین. بازم اینو یه دختر نوشته، یعنی براتون پروفایلشو میذارم چون عکسش زیاد معلوم نیست چه فرق به حالتون میکنه، ولی اینو یه دختر نوشته خوردادی. مشکل مورد خوردادی هیچی، هیچی. بیا سلام، جای خالی من تو ویدیو حس میشه میدونم. بگید دختر خوشگل من تو کامنت ها بگید. خوردادی ها بد هستم واقعا، منم هرچی برداشتم در زندگیم خوردادی بوده. آقا تو رو خدا شما بگین خردادی ها مودی ترن یا فروردینی ها؟ بابا به خدا فروردینی ها یهو صد خوبن، یهو صد صد بد موده بد بود میشن. درستش میگه شما رو از ویدیو بیرون، من بیان بگم به بچه ها. اصلش هم همینه، صفر یا صد. خب صفر، آدم ها صفر و صد بشه تو همه چی. تاکسیم چیه؟ تاکسیم مثل ماکسی میمونه، یه سری ماشین های بین شهری هستن که ولی خدایی تو که نمیشه تاکسیم چیه. من خودم الان تازگی رو بهش میگم تاکسیک، حالت عصبی تو رو اینا، ولی الان مود شده که میگن تاکسیک. چیز خاصی هم نیست، یعنی یه مقدار طرف ها که مثلا نمیدونم دوست داره دعوا کنه دنبال داستان فلان اینا، تاکسیم هم که اصلا نداری. دختری که درک نداره، نمیتونه علاقتو بفهمه و خودشو دست بالا میگیره، این تاکسیک عقده‌ای، کمبود محبتی و زشته. قطعا دختری که داره میگی زشته. البته از نظر من تمام انسان‌های جهان به والله نظر من اینه، زیبا هستن ولی باطنشو گفتم زشته، چون که هممون برابر برادر خواهری، واقعا یکسان هیچ کس از هیچ کس بالاتر نیست. اونی هم که نمیتونه علاقتو بفهمه که کلن بذارش کنار. من دیدم که میگم دختری که واقع بین نیست، فکر میکنه همه پسر لاشی هستن یا دوست پسر رو به چشم بانک میبینن، دختری که خودشیفته است. برادر من هادی جون، اگه یه دختر نمیتونه واقعا اعتماد کنه، اولا که به نظر من دمش گرم، واقعا تعارف که نداریم. من الان نه من میتونم خیلی راحت به دختر اعتماد کنم، نه این دختر میتونه راحت به من اعتماد کنه با این دور زمونه. واقعا جدی میگم، یعنی به نظر من تو اصلا بی دیر به هم اعتماد کنیم یا اصلا اعتماد نکنیم. خب چون که دخترها و پسرها بعضیاشون
یهو یه سری کارا ازشون سر میزنه که واقعا شیطان انگوش بده هم میمونه. جدی بهت میگه. و وقتی که همدیگر رو مثلا کسی بهت نمیتونه اعتماد کنه یا خودت هم نمیتونه به کسی اعتماد کنی، زیاد به اون حسه چیز نکن، یا رابطه تو اون آدم رو کم کن، یا اگه بهش علاقه داری رفته رفته فکر شده بهش نزدیک. کلن هم دختره که پسره رو به چشم بانک آبر بانک فلان ببینن، اونا رو واقعا خودتون تو کامنت رو بگید. مهدی برام نوشته علما. علما که من نمیدونم کیه، ولی خب علما جان تو رو خدا یک تاکسیک بودن رو مساوی علما کرد. انقدر اینو آسیو روانی کردی. فقط نوشته علما. به نظر من درست ترین حرفو این داداش اون زده، خیلی خوب گفته. دختر تاکسیک جوری رفتار میکنه که تو تاکسیک دیده بشی. خیلی خوب گفتی داداشی، واقعا. یعنی من باز هم میگم تجربهشو خیلی اینو دیگه واقعا داشتم. طرف یه جوری باید رفتار میکنه، حس میکنی مثلا روزی دو ورق قرص باید بخوری که بفهمی زندگی واقعی اینه. خیلی خطرناکن اینا و قطعا هم خوب دادینه. مطمئن میشه اینجوری که اولش مدت باید گرم میگیره، سمی رفتار میکنه و بعدش سرد و اهمیتی نمیده به اون. تاکسیک نیست، اون مریضه. و داره و از خودم دارم متنفر میشم که اینقدر دارم میگم تاکسیک تاکسیک تاکسیک. کجا زبونم بگیره و ایسه دیگه تحلیلتون میدم. فکر میکنه باید خرجشو ما بدیم و همش توقع داره ازت بره ناخون بذاره، تو پول بدی تهدید به رفتن کنه. مگه من میام پول آرشگامو از تو بگیرم؟ منم میرم. بعد گذشت اون دورانی که پسرم میرفتن آرشگاه 50,000 تومن 100,000 تومن 150,000 تومن میدادم واسه مون. الان معمولی ترین آرشگاه هم دیگه 300-400 ازت میگیره. واقعا ناخون میخوای درست کنی؟ برو کار کن، ناخون تو درست کن. با دختر پسرم نداره. نمیدونم آقا پسرم میخوای گوشی بخری؟ برو کار کن گوشی بخر. ها؟ چی؟ خب گوشی گرفتن کی گرفته؟ مامانم برام سورپرایز کرده منو. آقا من 4 سال این دستم بود، حالا طبق یک سری اتفاقا شکست، 4 سال این دستم بود و مادرم لطف کرد برام خرید. ایشالله عمری باشه براش جبران کنم. جونم عمرمه، میمیرم براش. بریم بعدی. نادیده گرفتن تلاشات. آخه قلبم گرفت. آخه چرا نادیده میگیری واقعا؟ واقعا چرا نادیده میگیری؟ طرف هر کس، اگه میخوای بدونی که کسی دوستت داره یا نه، ببین چی کار واسهت میکنه. اگه برات یه لیوان آبم جا به جا میکنه، مطمئن باش یه ته علاقه بهت داره. این کار رو نکنید. لایو لوکیشن میخواست ازم. اینو میخوام بگم هم به دخترها هم به پسرها. آقا یه دختر و یه پسر رو تو قفسم مندازی، خب بازم اون کاری که بخواد بکنه رو میکنه. نه من نه شما هیچ کس هم نمیتونه جلوشو بگیره اصلا. هر کاری که اصلا با خانواده هم اینطوری هم. بچه تو اگه بندازی توی اتاق در رو ببندی، خب که یه سری کار رو نکنه بازم میکنه واقعا. بس به این چیزا نیست. من خودم راههای فرار از لایو لوکیشن خیلی خوب بلدم. آره، ولی نذارید که سرتون کلا بزنن. همیشه دروغهای تلخ بهتر از حقیقتهای شیرینه. دروغهای تلخ بهتر از حقیقتهای شیرینه. دروغ تلخه دیگه، ولی حقیقت تلخه. همیشه حقیقتهای تلخ. همیشه خلاص کن. همیشه حقیقت‌های دروغین بهتر از یک دروغ بی پایانه. من که اینجوری شد. دختری که میتونه همزمان با چند نفر باشه و خیانت کنه، اون تاکسیک نیست، اون یه چیز دیگه است که من نمیتونم بگم.
خواهرم جمع کن ولی خودتو. بازم حق زندگی خودش من ربطی نداره ولی تاکسیک نیست. نه خب بیاد از اون رابطه بیرون، آره رد بره توی 20 رابطه. تو تاکسیکی که موندی اونجا راست اون تاکسیک نیست. طلا بگیری جمله رو دیدی، اگه اونو خراب میکنم اینو خوب میکنم. خوب میگم دختری که قول موندن میده تو بدبختیات میشه امیدت، میشه امیدت آخرش هم خودش بری کنه و میده میشه ناامیدت. ببخشید میرم یه تاکسی که آخه دلم برای بعضی از پیامه واقعا سو اب نداره، بگو بجاش پولتو سیو میکنه. آره بجاش پولتو سیو میکنه، میری دوست دختره بهتری پیدا میکنه. آره واقعا آره. این یکی هم خیلی دلش پر فوش داده، درو رفیق باد باز تیغ زن لاشی اکس هم. ولی بچه ها به خدا عزیز بود من بیام رومیز اینایی که دارید برو میگی برو هجابتون رایت کن بعد بیام اینایی که دارید میگی تاکسیک نیست. تاکسیک مثلا نمونهش اونیه که میگه میخواد منو دیوونه جلوه بده، اینجور رفتارهایی که قاتل سریالی ها دارن، قاتل سریالی ها داره، یا یه سری رفتارهایی که طرف متوهمه فهم کنه آدم خوبیه و بقیه آدم بدیان و یه سری خشمای بیجا اوناست. برو بیرون از ویدیوم تاکسیک. نمیخوام برو بیرون خوم شو گلم هم میبرم گلم رو دادم ویدیو بگیری باهاش. همیشه یه سری چیزا هست که بتونید جای خالی بقیه رو پر کنید. خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو با من بودید، امیدوارم که تونسته باشم حتی یه نفرتونم راهنمایی کنم با اینکه خودم تو مسیر زندگیم بدم. آب بیرو در وایسی و خجالت، هم بیاید بگید که کدوم یکی از این موردا هستید، هم بیاید بگید که این موردا تو دخترها بیشتره یا پسرها. حتی ما اگه نظر اشتباه هم دادیم میایم بگید دلیلش اینه اون نیست. منتظر کامنت های دخترها هستم، از خودتون میاد دفاع کنید ببینم چی برای گفتن دارید. نامردا شوخی میکنم. حتما کانال سابسکرایب کنید، کامنت انگلیسی بذارید، زنگوله یادتون نره هیچ وقت. دیگه چی بود؟ عاشقتونم. بوس برای من بذارید و بگید همیشه با من ویدیو بگیره و جای خالیمو بهش بفهمونید. یه ویدیو راجع پسر تاکسیک هم داریم ها چند روز دیگه. بای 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 بای.